سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. مایکروسافت 50 ساله شد و به مناسبت همین 50 سالگیش اومد و یه سری ویژگی‌های خیلی کاربردی و خوب رو به هوش مصنوعی در واقع کوپایلت که مربوط به مایکروسافت هست اضافه کرد. خب وقتی که از هوش مصنوعی ها صحبت می‌کنیم اکثرا حواسمون میره سمت چت جی پی تی، جمینای، گراک، پرپلکسیتی و اینطور هوش مصنوعی‌هایی که خب حالا خیلی در موردش صحبت میشه. اما یکی از هوش مصنوعی درجه یکی که من قبلا هم در موردش ویدیو درست کردم، خصوصا حالا تو اون ویدیو هدف این بود که دانشجوها یا کسایی که کار علمی میکنن رو یه سری اطلاعاتی بهشون داده بودم. اما به طور کلی اگر کاربر ویندوز هستید یه سری ویژگی‌های خیلی درجه یکی به هوش مصنوعی کوپایلت اضافه شده که واقعا زندگی رو برای ما میتونه راحت‌تر و درجه یک کنه، کارا رو خیلی سریع‌تر بتونیم انجام بدیم و ویژگی‌هایی که حالا توی این ویدیو بهتون میگم که چی هست و با هم دیگه می‌بینیم که این ویژگی‌ها چقدر میتونن برامون کاربردی باشن. فقط یه چیزی رو قبل از این که بریم و ویدیو رو با هم دیگه چک کنیم بهتون بگم. خیلی از این ویژگی‌ها وقتی که حالا با هم دیگه بررسی می‌کنیم ممکنه این سوال بیاد توی ذهنتون که خب اینا رو که هوش مصنوعی دیگه هم داشتن. اما چیز خیلی مهمی که وجود داره اینه که حالا این ویژگی‌ها اومدن و در واقع به صورت نیتیو توی پلتفرم‌های مختلف مایکروسافت از ویندوز بگیر تا پروداکت‌های دیگه مثل مایکروسافت آفیس و موارد بسیار زیاد دیگه از در واقع تولیدات یا پروداکت‌های مایکروسافت تعبیه شدن و اینه که خیلی خوب و درجه یکش میکنه و ممکنه که واقعا خیلی جدید نباشه این ویژگی در مقایسه با سایر هوش مصنوعی که وجود دارن. اما اینکه شما میتونید به عنوان کاربر ویندوز، خب بخش زیادی از افراد هم در کل جهان از ویندوز به عنوان پلتفرم اولیه دارن استفاده میکنن، این باعث میشه که کار ما خیلی راحت بشه و این باعث میشه که این ویژگی‌ها خیلی عالی و درجه یک باشن، به خاطر اینکه در واقع اینتگریت شدن توی خود سیستم عامل ویندوز و تولیدات مختلف مایکروسافت. حالا با هم دیگه بریم این در واقع بلاگی که آفیشال مایکروسافت بلاگ هست و پستی که در مورد ایجنت های جدید یا ویژگی های جدید کوپایلت گذاشته رو ببینیم. میبینید که 4 اپریل این پست رو گذاشتم و امروز 6 اپریل هست که من دارم این ویدیو رو برای شما ضبط میکنم. اگر یک کمی بیایم پایینتر یه نامه یا یک مقدمه هستش که مصطفی سلیمان رئیس بخش AI مایکروسافت این نامه رو نوشته. چیز خاصی نداره، فقط نکته‌ای که برای من جالب بود همین ابتدا گفته که خب بیل گیتس زمانی که میخواسته در واقع مایکروسافت رو تأسیس کنه یا همون ابتدای کار، هدفش این بوده که توی هر خونه روی هر میزی یک دونه پی سی باشه و اینجا سلیمان میاد میگه که هدف ما هم توی مایکروسافت AI همینه که همه افراد بتونن از هوش مصنوعی مایکروسافت برای کاراشون استفاده کنن و دسترسی رو برای همه قرار بدیم تا بتونن همه افراد از این ویژگی‌ها بهره مند بشن. چیز دیگه ای نداره، این نامه رو گذاشته اینجا، ولی ویژگی هایی که قرار ما در موردش صحبت کنیم و به صورت تیبل آف کانتنت اومده گذاشته، ولی ما میریم و یکی یکی اینها رو با هم دیگه بررسی. ویژگی اولی که وجود داره ویژگی مموری و پرسونالیزیشن یا شخصی سازی هستش. به طور کلی این ویژگی که اضافه کردن، حالا بخش مموریش خیلی اهمیت داره، اینه که کوپایلت از این به بعد میتونه شما رو بشناسه، میتونه درک کنه، میتونه بر اساس اون تعاملی که باش دارید شما رو یاد بگیره، مثلا بفهمه که غذای مورد علاقتون چیه، رستوران مورد علاقتون چیه، یا اینکه از چه فیلمی لذت میبرید. حالا من اینجا هایلایت هم کردم که شما اون نکات مهمترش رو ببینید، ولی به طور کلی میاد و شما رو میشناسه و این شناخته باعث میشه که شما بعدن که قرار ازش استفاده کنید، بهش دستور بدید، ازش راهنمایی بخواید، ازش پیشنهاد بخواید، بر اساس شناختی که از شما داره، بر اساس چیزایی که از شما یاد گرفته، نکات مهمی که در مورد شما میدونه، بیاد و به شما پاسخ بده. پس این ویژگی خیلی مهمیه، خیلی کارها برای ما آسون میکنه، ضمن اینکه وقتی که برای یک چیزی سرچ میکنیم یا برای یک چیزی ازش سوال میپرسیم، خیلی دقیق تر میتونه جواب ما رو بده، در واقع بر اساس واقعا چیزی که ما مد نظرمون هست و در واقع اون شناخت رو از ما پیدا کرده میاد جوابمون رو میده. پس این ویژگی مموری خیلی میتونه کاربردی باشه و مسلما هم همینطور خواهد.
دومین ویژگی اکشنز هست که به کوپایلوت اضافه شده. باز اینم خیلی ویژگی درجه یکی. البته هوش مصنوعی دیگه داشتن به نحوی نه دقیقاً مثل این چیزی که اینجا میبینیم، اما اتفاقی که افتاده با این ویژگی یا اتفاقی که قراره بیفته با این ویژگی اینه که حالا کوپایلوت میتونه به جای شما بره و یه سری کارها رو برای شما انجام بده. در واقع میشه یک ایجنت واقعی که شما بهش یک دستوری رو میدید، یک کامندی رو میدید و بر اساس اون میره اون کار رو حتی توی بک‌گراند برای شما انجام میده. مثلا اینجا خودشون هم گفتن که مثلا میتونه بره برای شما بلیت هواپیما، بلیت رستوران، بلیت کنسرت یا یک کاری که شما ازش میخواین رو اون رو برای شما بوک کنه. و خب این خیلی چیز خوبیه، به خاطری که حالا یه کمی که جلوتر بریم باز بهتون میگم یه ویژگی دیگه اضافه شده که اگر با این اکشنز که مسلما همینطور هست، وقتی که با اکشنز یکی میشن و با هم دیگه کار میکنن اون وقت میبینید که چقدر عالی میشه. و خب این ویژگی اکشن در واقع همین هستش که میره به جای شما یه سری کارها رو انجام میده. بنابراین لازم نیستش که شما اگر در حین انجام یه کاری هستید وقت زیادی بذارید برای یه کار دیگه مثل بوک کردن چه میدونم رستوران یا بلیت هواپیما. این میره و این کار رو برای شما انجام میده. شما کار خودتون انجام میدید، اون توی بک‌گراند کارش رو انجام میده برای شما. و باز اینجا اشاره کردن که یه سری وبسایت ها همین الان هم که در واقع لانچ شده این برنامه با این ویژگی هماهنگ هستن، مثل booking.com که خب یه وبسایت خیلی بزرگ و شناخته شده است، اکسپدیا، کایاک، اسکای اسکنر، حتی اینا پلتفرم هایی هستن که همین الان هم میشه ازشون استفاده کرد برای این ویژگی. و خود مایکروسافت هم گفته که ما هر روز این دامنه رو گسترشش میدیم و شرکت ها و وبسایت های دیگه هم هی اضافه میشن تا بتونن تجربه کاربری بهتری برای کاربران مایکروسافت به ارمغان بیارن. خب چون ویژگی ها زیاده هی من باید تون اینا رو بهتون بگم. ویژگی بعدی ویژگی کوپایلوت ویژن هست که باز چیز جدیدی نیست. یعنی ما قبلا دیده بودیم، من خودم هم براتون ویدیو درست کرده بودم که مثلا توی گوگل هم میتونید اسکرینتون رو شیر کنید و اون بیاد بهتون کمک کنه. حالا اتفاقی افتاده کوپایلوت به صورت نیتیو میتونه این کار رو انجام بده. در واقع شما میتونید صفحه لپتاپتون یا اینکه دوربین گوشیتون رو اگر کوپایلوت رو روی گوشیتون نصب کنید با استفاده از این ویژگی مثلا دوربین یا اینکه صفحه شما رو ببینه میتونه تعامل کنه با شما. مثلا گفته که یک نمونه‌ای که آورده اینه که مثلا شما از طریق گوشیتون این ویژگی ویژن که فعال هست رو در واقع دوربین رو اکسس بهش میدید که ببینه، گیاهتون رو بهش نشون میدید و بهتون میگه که آیا وضعیت مثلا سلامتی گیاه شما در چه حالتیه، یا اگر یه اتفاقی براش افتاده بهتون میگه که چه کارهایی انجام بده. در واقع میاد راهنماییتون میکنه خب بر اساس اطلاعاتی که در وب هست. و یا خیلی کاربردهای دیگه، مثلا یه جایی هستید و شما نمیدونید که یه ساختمونی که یه ساختمون تاریخی چیه، خب میتونید با کوپایلوت در واقع دوربینتون رو اکسس بدید، اون ویژگی یا اون ساختمون رو ببینه و بعد بیاد اطلاعاتش رو در اختیار شما قرار بده و شما هم بدونید که این چیزی که دارید نگاه میکنید چی هست. و نکته آخر و مهمی که در مورد این ویژگی ویژن وجود داره اینه که فعلا برای اینسایدرها هستش، در اختیار قرار گرفته و اونا میتونن برای یه مدت فکر کنم 1 هفته ازش استفاده کنن، بعد به مرور به سایر کاربرها هم به سیستماشون اضافه میشه و اونها میتونن از این ویژگی استفاده کنن. ویژگی بعدی که اضافه شده ویژگی پیجز هست. این هم باز یه ویژگی خیلی خوبیه که میاد نوت هاتون یا داده هایی که دارید، کانتنتی که اصطلاحاً دارید یا همون نوت هایی که دارید پراکنده هستن و خیلی سرجم نیستن رو میاد به جای شما میخونه، اونا رو متوجه میشه و بعد در نهایت در قالب یه فایل یا یه تکست منسجم به شما میده. خب این هم چیز جدیدی نبود ولی باز خیلی ویژگی خوبیه که شما مستقیما توی ویندوز خواهید داشت. این ویژگی خیلی عالیه که شما در اون محیطی که دارید کار میکنید این وجود داره و میتونید ازش استفاده کنید. یه ویژگی خیلی جذابی که اضافه شده ویژگی پادکست هست که میاد و برای شما با توجه به اون چیزی که ازش میخواید یا ازش سوال میکنید پادکست درست میکنه. خب ما پادکست ها رو توی مثلا جمنای دیده بودیم که میتونه برای ما پادکست درست کنه توی نوتبوک LM در واقع که بخشی از هوش مصنوعی گوگل هست. من ویدیو هم در موردش درست کردم. اون میاد و پادکست برای ما درست میکنه و پادکست های نوتبوک LM عالی بود.
حالا کوپایلت هم همین کار رو میکنه. در واقع شما میتونید اون چیزی که میخواید رو بهش بگید و در مورد اون میاد براتون پادکست درست میکنه. و نکته خیلی جالبی که وجود داره اینه که شما حین شنیدن پادکست هم باز میتونید باش اینتراکشن داشته باشید، میتونید تعامل کنید، مثلا وسط حرفش بپرید، یه سوالی رو ازش بپرسید، مثلا داره در مورد یه چیزی به شما توضیح میده و متوجه نمیشید یا نمیدونید که اون مفهوم چی است، میتونید ازش بپرسید و باز میاد اونجا به شما جواب میده و خیلی چیز جذابی هستش. و خود من هم مشتاقم که هرچه سریعتر بتونم از این ویژگی پادکستش استفاده کنم و اینکه بتونه یه سری چیزایی که ما نمیدونیم رو حین صحبت کردن، حین شنیدن یه پادکست ازش بپرسیم، خیلی درجه یک و عالیه. خب من بهتون گفتم که کوپایلت میتونه برای ما الان یه سری خریدها رو انجام بده، یه سری کارها رو توی بک‌گراند انجام بده، اون ویژگی اکشنز که بهتون گفتم. حالا یه ویژگی دیگه هم که اضافه شده، ویژگی شاپینگز هست که میاد میره برای شما سرچ میکنه سایت های مختلف، هر چیزی که وجود داره رو، مثلا اگر بخواید یک محصولی رو بخرید میره در مورد اون سرچ میکنه، بهترین قیمت ها رو پیدا میکنه، همه کارهایی که شما شخصا لازم بوده تا الان انجام بدید رو میره انجام میده و در نهایت به شما مثلا یه آپشن یا چند تا آپشن میده که اینا وجود داره و میتونید از تو اینا خرید کنید. و اینجا جالب میشه که خب اینجا توی بحث شاپینگ در واقع میتونه برای ما بره بگرده بهترین چیز رو با توجه به اون دستوری که ما بهش دادیم پیدا کنه و بعد از طریق اکشنز، حالا اگر فرض کنید مثلا قراره برید یه رستوران، اون رستوران بهترین رستوران ممکن رو با توجه به قیمت‌ها، با توجه به محلش، با همه اینها در نظر بگیره، پیدا کنه و بعد برای شما جا هم رزرو کنه. پس خیلی عالی میشه که میتونه این کارها رو انجام بده و اینم یه ویژگی جذابی هستش که به در واقع کوپایلت اضافه شده. ویژگی بعدی که اضافه شده دیپ ریسرچ هست که باز بهتون گفتم توی هوش مصنوعی مختلف وجود داره، مدتی هست که اومده و هی در موردش صحبت میشه، ولی الان دیپ ریسرچ به کوپایلت هم اضافه شده و شما میتونید کارهای جذابی رو باهاش انجام بدید. میره و تحقیقات یا سرچ های پیچیده تر برای شما انجام میده و منابع مختلفی رو بررسی میکنه دیگه با یه سرچ، حالا نه ساده مثل گوگل، نه مثل سرچ معمولی که قبلا وجود داشت، بلکه در واقع اون دیپ ریسرچ رو انجام میده برای شما و پاسخهای بهتری به شما خواهد داد. و اینجا هم باز اشاره کرده که میاد یه سری داده رو پیدا میکنه، آنالیز میکنه و با هم دیگه جمعشون میکنه این اطلاعات رو و در نهایت یک جواب خوبی رو به شما میده و منابعی هم که استفاده میکنه خب مسلما منابع آنلاین هست. آخرین ویژگی هم که حالا خیلی ویژگی بزرگی نیست ولی بهش اضافه شده و اینجا هم به عنوان آخرین ویژگی ازش یاد کرده، کوپایلت سرچ هست که با استفاده از موتور جستجوی بینگ که خیلی موتور جستجوی جذابی نیست ولی خب بازم چیزی هست که مربوط به مایکروسافته و مالکش مایکروسافته و میاد با استفاده از بینگ صفحات مختلف وب رو برای شما بررسی میکنه و شما میتونید سرچتون رو انجام بدید. ویژگی خوبیه بالاخره هست ولی خب اون ویژگی قبلیش انقدر قوی و درجه یک هستن که این واقعا اونقدی به چشم نمیاد. خب همین ویژگیایی که توی این ایونت به مایکروسافت کوپایلت اضافه شده رو بهتون گفتم. ویژگی خیلی جذابیه، میتونیم ازشون استفاده کنیم و ویژگی خوبی دیگه که داره، چه ویندوز 11 استفاده کنید چه ویندوز 10 نرم افزار کوپایلوت رو که نصب کنید، اون وقت به همه این ویژگی‌ها دسترسی خواهید داشت و میتونید به صورت نیتیو روی لپتاپ یا کامپیوترتون ازش استفاده. چیز دیگه‌ای وجود نداره که بخوام در موردش در حال حاضر صحبت کنم. حالا اگر ویژگی جدید اضافه بشه ویدیو در موردش درست میکنم که با هم دیگه ببینیم واقعا چقدر قدرتمنده، چه کارهایی میتونه انجام بده، ولی فعلا همین خبر بود و با جزئیات بهتون گفتم که چه ویژگی‌هایی بهش اضافه شد. امیدوارم که ویدیو براتون مورد استفاده باشه و لذت برده باشید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً ویدیو رو لایک کنید. اگر کانال رو سابسکرایب نکردید روی دکمه سابسکرایب بزنید و علامت زنگوله رو هم بزنید که هر وقت ویدیوی جدید میذارم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. ممنون که تا اینجا ویدیو با من بودید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.